آیا تا به حال احساس کرده اید که با وجود تمام تلاش‌ها، موفقیت‌ها و پیروزی‌ها چیزی در درونتان خاموش شده است؟ زندگی ادامه دارد، کارها پیش می‌روند، اما چشمه‌ای در اعماق روانتان خشکیده است. بسیاری از ما سالها برای ساختن زندگی بیرونی می‌جنگیم، برای موفقیت، برای جایگاه، برای قدرت. اما در این میان گاهی مهمترین بخش وجودمان را فراموش می‌کنیم. بخشی که نه با زور به دست می‌آید، نه با رقابت. بخشی که تنها در سکوت سخن می‌گوید. ایرانیان باستان این راز را در چهره ایزدبانویی با شکوه پنهان کرده بودند. بانویی که سرچشمه آبها، برکت و زندگی بود، آناهیتا. در جهانبینی ایران باستان، آناهیتا تنها ایزدبانوی آب نبود، او نگهبان پاکی، زایش، عشق و برکت بود. ایرانیان باور داشتند تمام رودها، چشمه‌ها و آبهای زندگی بخش جهان از سرچشمه‌ای مینوی و آسمانی جاری می‌شوند و آناهیتا بانوی آن سرچشمه است. اما آب در اسطوره‌ها فقط آب نیست. آب نماد زندگی است، نماد حرکت است، نماد روان است. وقتی آب جاری باشد، زمین سبز می شود و هنگامی که آب متوقف شود، مرداب شکل می گیرد. روان انسان نیز چنین است. وقتی ارتباط ما با سرچشمه‌های درونیمان قطع می شود، چیزی در وجودمان آرام آرام خشک می شود. شور زندگی، الهام، شادی و حتی توانایی عشق ورزیدن. در بسیاری از نقش برجسته‌های باستانی ایران، پادشاهان حلقه مقدس را از موجودی مینوی دریافت می‌کنند. این حلقه تنها نماد قدرت نبود، نماد مشروعیت بود، نماد پیوند با جهانی فراتر از خود. گویی ایرانیان باستان می‌خواستند بگویند هیچ انسانی به تنهایی صاحب قدرت نیست. قدرت واقعی امانتی است که باید شایستگی نگهداری از آن را داشته باشی. در برخی روایت‌ها این شکوه و مشروعیت از سوی بانویی مینوی به شاه سپرده می شود. گویی پیش از آن که پادشاه بر سرزمین فرمان براند، باید با چیزی در درون خود آشتی کند. اما آن چیز چیست؟ هزاران سال بعد کارل یونگ به ایده‌ای رسید که به شکلی عجیبی یادآور همین اسطوره‌های کهن است. یونگ معتقد بود در اعماق روان هر مرد نیرویی زنانه زندگی می‌کند که او را به احساس، شهود و خلاقیت پیوند می‌دهد. او این بخش را آنیما نامید، اما آنیما یک زن واقعی نیست. او روح احساس است، روح شهود است، روح خلاقیت است. همان بخشی که انسان را به رؤیاها، الهامها و ژرف‌ترین لایه‌های وجودش متصل می‌کند. یونگ می‌گفت بسیاری از مردان تمام عمر برای قدرتمند شدن تلاش می‌کنند، اما هرگز با آنیمای خود آشنا نمی‌شوند و درست از همین جا بحران آغاز می‌شود. چرا بسیاری از انسان‌ها با وجود موفقیت احساس پوچی می‌کنند؟ شاید چون تمام نیرویشان را صرف ساختن زندگی بیرون کردند، اما جهان درون را فراموش کردند. ما یاد می‌گیریم رقابت کنیم، بجنگیم، موفق شویم، اما کمتر یاد می‌گیریم احساساتمان را بشناسیم، به شهودمان اعتماد کنیم یا به صدای آرام قلبمان گوش دهیم. در اسطوره‌های کهن، هنگامی که نیروهای تاریک بر جهان حکومت می‌کنند، نخستین قربانیان همیشه بی‌زیبایی، عشق و زندگی هستند. گویی بانوی شکوه به اسارت درآمده است. شاید نبرد واقعی زندگی نیز همین باشد، نه تفریعت سرزمین‌های تازه، بلکه آزاد کردن آن بخش فراموش شده وجودمان. یونگ برای توصیف کامل روانی از پیشمند رازآلویی سخن می‌گوید. پادشاهی که دیگر با بخشی از وجود خود در جنگ نیست، انسانی که میان قدرت و مهر تعادل برقرار کرده است، میان اراده و احساس، میان منطق و شهود. او این مسیر را تفرد نامی می‌کند، مسیر تبدیل شدن به خویشتن حقیقی.
شاید به همین دلیل است که در هنر و معماری ایران باستان نظم و تقارن چنین جایگاه مهمی دارد. از تخت جمشید گرفته تا بسیاری از نمادهای کهن ایرانی، همه چیز از تعادلی مقدس سخن میگوید. تعادلی میان نیروهای متضاد، تعادلی که بدون آن هیچ پادشاهی پایدار نمیماند. در بسیاری از سنت‌های باستانی، کامل شدن قهرمان با نماد یک ازدواج مقدس توصیف می‌شود. پیوند دو نیرویی که سالها از یکدیگر جدا بودند. یونگ این لحظه را عروسی درونی یا هیروس گاموس نامی می‌کند. لحظه‌ای که پادشاه و بانو دیگر دشمن هم نیستند. لحظه‌ای که اراده و عشق در کنار هم می‌نشینند. و ایرانیان باستان همین راز را در چهره آناهیتا پنهان کرده بودند. اینکه شکوه واقعی از سلطه بر دیگران به دست نمی آید، بلکه از آشتی با خویشتن آغاز می شود. شاید بزرگترین پیروزی زندگی این نباشد که جهان را فتح کنیم. شاید بزرگترین پیروزی این باشد که چشمه‌های خشک شده روان خود را دوباره زنده کنیم. شاید آناهیتا هنوز هم در اعماق وجود ما زندگی می کند. در هر لحظه‌ای که به زیبایی توجه می کنیم، در هر لحظه‌ای که به صدای قلبمان گوش می دهیم و در هر لحظه‌ای که میان قدرت و مهر تعادلی تازه می آفرینیم. زیرا پادشاه حقیقی کسی نیست که بر دیگران فرمان می راند. پادشاه حقیقی کسی است که با روح خود به صلح رسیده باشد. سپاس که در یک سفر دیگر همراه راز و روان بودید. تا ویدئوی بعدی، مهر یارتان و فر ایزدی نگهدارتان. بدرود.